سلامتی ستن، ناموس و رفیق و وطن، سلامتی سه کس، زندونی و سرباز و بیکس، سلامتی باغبونی که زمستونشو از بهار بیشتر دوست داره، سلامتی آزادی، سلامتی زندونیای بی ملاقاتی. ما طوری به حکم نداریم، حکم رو فقط مال محکمه است، اصلیت حکم مال خداست که مامنش ریخته و گردزون میکنیم واسه کسی که آزاد میشه از این چهار دیواری که همه ی دنیا چهار دیواری. به سلامتی پنگوان که یه ذره قد داره ولی بازم لاتی را میره. به سلامتی سنباد که بچه کرمانشاه نبود ولی نصف دنیا رو با شلوار کردی گشت. به سلامتی خط سفید وسط جاده ها که تیکه تیکه میشن ولی پا به پات میان. به سلامتی آب که هر کی بجوشونیش باز یه رنگه. به سلامتی همه تودلیا، همه کارتون خوابا، همه این ور دیواری ها که دوست دارن اون ور دیوار رو ببینن. به سلامتی همه نامردا، چون اگه نامرد نباشه مردا رو نمیشه شناخت.